شاید خیلی‌ها با شنیدن اسم قهوه و البته جایی که قهوه رو می‌نوشیم یعنی کافه یاد فرانسه و ایتالیا بیفتن. کافه های پاریس، ونیز، وین، جاهایی که امروز قلب تپنده فرهنگ، سیاست و هنر محسوب میشن. اما باور کنین یا نه، کافه و کافه نشینی از همین بیخ گوش خودمون شروع شده. چیزی که باعث شد قهوه و کافه نشینی توی دنیا انقدر بزرگ بشه از همین استانبول شروع شد. جالبه بدونین که قهوه ترک یک قدمت 500 ساله داره توی استانبول. زمانی که عربا قهوه رو آوردن توی شهر فری استانبول، اوایل قدرت گرفتن امپراتوری عثمانی، تبدیل شد به یک نوشیدنی خیلی محبوب و پرطرفدار توی دربار عثمانی و مردم. قهوه اولین بار از یمن به قاهره و بعد به استانبول رسید، اما اون اولش فقط مخصوص سلاطین عثمانی بود. سلاطین توی باغای قصر توی فنجونای خاص قهوه می نوشیدن و از اون به عنوان نوشیدنی تمرکز و بیداری یاد می کردن. اما بعد یه اتفاق مهم افتاد. اولین قهوه خونه های جهان توی استانبول متولد شدن. یک کمی بعد از ورود قهوه به استانبول، مردم قهوه خونه هایی باز کردن که توش فقط قهوه نمی نوشیدن، بلکه می شستن، حرف می زدن، بحث می کردن و ایده رد و بدل می کردن. عثمانی‌ها به این قهوه خونه ها می گفتن مدرسه مردم. اینجا تاجرا، شاعرا، فیلسوفا، سیاستمدارا و حتی مردم عادی کنار هم میشستند. اینجا مردم فقط از زندگی روزمرهشون حرف نمیزدن، بلکه درباره حکومت، آینده و حتی شورشا بحث میکردن و همین قهوه خونه ها رو خطرناک کرد. سلاطین عثمانی خیلی زود فهمیدن که قهوه خونه ها فقط جای نوشیدن قهوه نیست، بلکه محل بحث‌های سیاسی و گاهی توطئه علیه حکومت هم هست. و اینجا بود که اولین ممنوعیت قهوه اتفاق افتاد. سلطان مراد چهارم اعلام کرد که نوشیدن قهوه ممنوعه و هر کسی توی قهوه خونه ها دیده بشه ممکنه حتی اعدام بشه. اما مردم چیکار کردن؟ تسلیم نشدن. قهوه خونه ها به طور مخفیانه به کارشون ادامه داد. مردم قهوه رو یواشکی توی خونه هاشون دم می‌کردن و بعد از مدتی ممنوعیت قهوه از بین رفت. اما این فرهنگ اول توی عثمانی و بعد توی اروپا ادامه پیدا کرد. قهوه قرنها فقط مخصوص جهان اسلام بود. اروپایی‌ها فقط اسم قهوه رو شنیده بودن بدون اینکه مزه‌شو بچشن، تا اینکه یه جنگ تاریخ قهوه رو عوض کرد. سال 1683 ارتش عثمانی برای فتح وین، پایتخت امپراتوری هابسبورگ، حمله کرده بود. این یکی از بزرگترین جنگ‌های عثمانی برای تصرف اروپای مرکزی بود. اما ناگهان یه اتفاق غیرمنتظره رخ داد. ارتش لهستان به کمک اتریشی‌ها اومد و محاصره شکست و بنابراین عثمانی‌ها خیلی زود شکست خوردن و اونجا رو ترک کردن. وقتی اتریشی‌ها وارد اردوگاه عثمانی‌ها شدن، یه چیز عجیب پیدا کردن. کیسه‌های بزرگی از دونه‌های قهوه. اول فکر کردن که اینا غذای شتراشونه، اما یه جاسوس اتریشی گفت نه، اینا یه نوشیدنی عجیب درست میکنن که میتونه آدمو بیدار نگه داره. و درست همینجا بود که قهوه وارد اروپا شد. بعد از محبوب شدن قهوه توی وین، خیلی زود قهوه توی سرتاسر اروپا پخش شد. توی ونیز اولین کافه به سبک اروپایی باز شد و تجار ایتالیایی شروع به وارد کردن قهوه کردند. توی پاریس کافه پروکوپ سال 1686 افتتاح شد که بعدها به پاتوق روشنفکرا و انقلاب طلبای فرانسه تبدیل شد که من به طور مفصل توی ویدیوی کافه هایی که دنیا رو تغییر دادن به این موضوع پرداختم. توی انگلستان قهوه خونه ها محلی برای تجارت و سیاست شدن تا جایی که به اونا دانشگاه های پنی میگفتن، چون که اونجا میتونستی با پرداخت یه پنی بشینی قهوه بخوری و انگار توی یه دانشگاه حضور داشته باشی. توی همین دوران توی قهوه خونه های وین نوشیدنی به نام کاپوزینر محبوب شد. این قهوه با خامه و شکر ترکیب شده بود و رنگش به لباس راهبای کاپوچین شباهت داشت. سالها بعد توی ایتالیا این نوشیدنی با استفاده از اسپرسو و شیر بخارداده شده تکامل پیدا کرد و به نامی که میشناسیم کاپوچینو معروف شد. امروز یه فنجون قهوه فقط یه نوشیدنی نیست. این یه تاریخ کامله، از یمن تا استانبول، از وین تا پاریس. چه میدونم توی هر قهوه خونه قدیمی یا حتی شعبه های استارباکس توی گوشه گوشه دنیا
از اولین ممنوعیت‌ها تا تبدیل شدنش به پرطرفدارترین نوشیدنی دنیا. پس یادتون باشه این دفعه که اومدین استانبول بعد بیاین توی قهوه خونه تاریخی بشینی، یه قهوه خونه‌ای که فقط خود محلی‌ها میان. اون وقت یه قهوه ترک سنتی رو تجربه کنی. بوی تاریخ میده. اینجوری انگار با هر جرعه‌ای که مینوشین دارین یک ماجرای 500 ساله رو مزه میکنین.